درود به دوستان عزیزم. قراره امروز با هم آموزش بافت این تاپ بسیار زیبا رو داشته باشیم که حتی جوری آموزش دادم که میتونید به صورت پیراهن هم این رو ادامه بدید و ببافید. بافت از این قسمت شروع میشه، از بند شروع میشه، میاد به حالت کرستی در میاد و بعد میاد دو طرف رو به هم اتصال میدیم و دور تا دور رو به این شکل این بافت بسیار زیبا رو اجرا میکنیم و در انتهای کار به این شکل پایین کارمون قرار میگیره. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. خب دوستان، اینجا یه نکته بهتون بگم. برای بافت این تاپ بسیار زیبا من از یک کلاف و این مقدار، یعنی از کلاف دومم این مقدار باقی مونده برای سایز 38 تا 40. پس از یک کلاف و این مقدار، یعنی یه مقدار از نصف کمتر، یک کلاف و نصف، 3/4 این کلاف استفاده شده از کلاف دوم. برای بافت این تاپ زیبا من از قلاب شماره 3 دارم استفاده می کنم. نخم نخ آلیز بامبو هستش که قلابی که گفته بین 1 تا 3 که من 3 رو دارم استفاده می کنم. متراژش هم 440 متر هستش، 100 گرمه و کالرش هم 500 فکر کنم 80 31 0 570 هستش. در ابتدای کار من میام 15 تا باید زنجیره بزنم. پس شروع میکنم به زدن 15 تا زنجیره. به این شکل میگیرم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا زنجیره میزنم. میشمرم 1 2 1 2 3 4 5 میام روی ششمی. به این شکل میگیرم و 2 تا پایه بلند میبافم. 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 تا پایه بلند میبافم. به این شکل، یعنی در واقع من دارم بند این کار رو میبافم. در واقع دارم این قسمت بافته میشه. اینجا این قسمت پشت کار بود، اینجا قسمت جلوی کاره. در واقع دارم من بند کار رو میبافم. میام 2 تا فاصله میدم، اینجا میام 1 پایه بلند میبافم. دوباره میام 1 2 تا فاصله میام این قسمت و 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند میبافم. میام اینجا 1 2 روی آخری 1 پایه بلند. به این شکل. رجب 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند میزنم. میام داخل این فضای 2 زنجیره 1 2 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. روی این پایه بلند میام 1 پایه بلند برجسته از جلو میبافم. به این حالت. دوباره میام توی این فضای 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند. حالا میام روی 3مین زنجیره به این شکل میگیرم و پایه بلند. به این حالت. ببینید عزیزان، فقط حواستون باشه من اینجا بگم از 2 تا قلاب من دارم استفاده میکنم، 3 و 3.5.
نیم بیشتر که بعد بهتون میگم کجا استفاده میشه. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام توی این فضای 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. میرسم به این پایه بلند برجسته‌ای که از جلو گفتیم. حالا الان اینجا پشت کاره، میام به این شکل میگیرم و میبافم. در واقع پشت کار پایه بلند برجسته از پشت بافته میشه. دوباره میام اینجا 1 2 تا زنجیره و دوباره 1 2 و میام این قسمت به این شکل میگیرم روی فضای 3 زنجیرم و 1 پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام توی این فضای 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، 2 پایه بلند. ببینید میرسم به اینجا که پایه بلند برجسته از جلو، میام به این شکل میگیرم، قسمت روی کار هستیم و میبافم. دوباره میام اینجا و 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند میبافم. و حالا میام اینجا روی 3مین زنجیره به این شکل میگیرم و پایه بلند میبافم. دوباره میرسم پشت کار، 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند رو میبافم، برمیگردم، میام توی این فضای 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و 2 پایه بلند رو میبافم. دوباره این پایه بلند برجستم رو باید از پشت بگیرم، به این شکل میگیرم و میبافم. و دوباره 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. و حالا میام از اینجا 1 پایه بلند. این کار رو تا ببینید الان 1 2 3 4 5 رج شد. 10 رج من به این شکل بافت رو ادامه میدم، میبافم، برمیگردم. خب ببینید من 10 رجم رو بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حالا باید چیکار کنیم؟ باید ببینید الان این قسمت بند رو که بافتیم به این ارتفاع برای من کافیه. بذارید سایزم بزنم ببینم چقدر شد، چند سانت. 9 سانت شده. حالا باید این قسمت رو بازش بکنم. ببینید یه حالت این قسمت سینه رو ببینید، از اینجا میشه قسمت پشت کار. ما باید به این شکل اول روی این پایه بلند برجسته که الان در واقع ما باید پشت کار باشیم، باید به این شکل 2 طرف رو باز کنیم، بعد به این حالت بافت رو میبافیم، دوباره بافت رو انجام میدیم و میایم حالا شروع میکنیم از اینجا به بعد افزایش. 1 بار 3 تا و 1 بار 4 تا، 5 تا، 6 تا، بین 7 تا 9 این بازی داره. باز بستگی به دور سینه خودتون داره، شاید هم باز بیشتر هم بشه. برای من تا 9 تاست. حالا با هم اجرا میکنیم. فقط خواستم یه ذهنیتی داشته باشین که بگم به چه صورته. ببینید الان من 10 رجم جلوی کار تموم میشه. میام از پشت کار به این شکل 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام اینجا دوباره همون
دو تا پایه بلند رو میبافم، 2 تا زنجیره رو میزنم، دوباره 2 تا پایه بلند رو میبافم. حالا اینجا گفتیم باید 2 تا اضافه بشه که از 2 طرف بره. پس یه پایه بلند برجسته از پشت، 2 تا زنجیره و دوباره یک پایه بلند برجسته از پشت. دوباره میام توی این فضای 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند. حالا میام اینجا روی سومی زنجیره یک پایه بلند میبافم. میام روی کار، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. ببینید الان اینجا پایه بلندم برجستم شد 2 تا. دوباره میام این قسمت، 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند رو میبافم. حالا میرسم این قسمت، اینجا پایه بلند برجستم رو میبافم. توی این 2 زنجیره میام 2 تا پایه بلند میبافم. 1 2. حالا 2 تا زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند میبافم. به این شکل. مثل اینجا این گل وسط هم مثل این 2 طرف میشه. دوباره میام روی این پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته میبافم. میام اینجا 1 2 تا زنجیره و دوباره 1 و 2. و حالا میام روی سومی زنجیره پایه بلندم رو میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. میام توی این فضای 2 زنجیره 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و 2 تا پایه بلند میبافم. میرسم به این قسمت، پایه بلند برجستم از پشت میگیرم و میبافم. میام اینجا 2 تا پایه بلند، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. دوباره میام از اینجا پایه بلند برجسته رو میبافم. میام این قسمت، 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و 2 تا پایه بلند رو میبافم. میام اینجا روی سومی زنجیره یک پایه بلند، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. اینجا میخوام افزایش انجام بدم، 2 تا میخوام تبدیل به 3 تا بشه. 2 تا که داخل این 2 زنجیره میبافم، پس یه دونه اینجا اینو رها میکنم، پایه اول رها. میام داخل پایه بعدی 1 2 تا دیگه تو این فضای 2 زنجیره میبافم، میشه 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 تا پایه بلند. این طرف هم دوباره یه دونه پایه بلند میبافم. در واقع 3 تا اینجا شد، 3 تا این قسمت. میام اینجا پایه بلند برجستم رو میبافم. دوباره 1 میام رها میکنم، میام رو دومی 1 پایه بلند، دوباره 2 تا توی این فضای 2 زنجیره، دوباره 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. اینجا 1 پایه بلند. این پایه رها میشه، میام اینجا 1 پایه بلند برجسته، دوباره یه دونه رها، میام اینجا 1 پایه بلند، دوباره 2 تا پایه بلند
2 تا زنجیره و دوباره میام اینجا 2 تا پایه بلند و میام این قسمت رو سومین زنجیره 1 پایه بلند میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره و کار رو برمیگردونم. پشت کار ما باید همین اینجا اشتباه کردم، ببینید اینجا که 2 تا پایه رو بافتم باید این قسمت هم یه دونه ببافم که بشه 3 تا. من 2 تا بافته بودم. دوباره میام روی سومین زنجیره به این شکل میگیرم و پایه بلند به این شکل. پس در واقع الان ما قسمت جلوی کار 3 تا داریم. پشت کارم باید 3 تا داشته باشیم. پس 3 تا زنجیره میزنم. الان با خودم میبینم اینجا باید 2 تا پایه بلند ببافم. پس اینجا باید 2 تا رو رها کنم. میام تو پایه سوم 1 پایه بلند. حالا میام اینجا و 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلندم رو میبافم و میام اینجا 1 پایه بلند که میشه 3 تا این قسمت، 3 تا این قسمت، اینجا هم که 2 زنجیره. دوباره میام از این قسمت پایه بلند برجستم رو میبافم، باز میرسم به این 3 تا، این 2 تا رو رها میکنم، میام اینجا. پس 1 پایه بلند این قسمت، 2 تا هم که وسط، 2 تا زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند و این قسمت 1 پایه بلند. دوباره میام اینجا 1 پایه بلند برجسته از پشت، حواسم باشه یادم نره. دوباره از بین این 3 تا میام آخرین پایه، 2 تا رو جا میذارم، 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. 1 پایه بلند هم از این قسمت. دوباره این 2 تا جا گذاشته میشه. میام اینجا و 1 پایه بلند. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. قسمت جلوی کار هستیم. این بار باید 4 تا بشه. ببینید قسمت جلوه. خب نگاه میکنم 2 تا که این داخل، 2 تا هم اینجا. پس این یه دونه پایه بافته نمیشه. میام اینجا 1 پایه بلند، 2 پایه بلند، 2 تا هم که این قسمت. الان شد 4 تا. 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 2 تا پایه بلند. میام اینجا 1 و 2. این پایه بافته نمیشه. میام اینجا پایه بلند برجستم رو میبافم. ببینید الان شد 1 2 3 4 تا، 1 2 3 4 تا. دوباره میام اینجا یه دونه رها، 2 تای بعدی رو میبافم، 2 تا هم که توی 2 زنجیره، دوباره 2 تا زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند، میام اینجا 1 و 2. یه دونه رها شد. میام اینجا پایه بلند برجستم رو میبافم، میام اینجا این یه دونه رها، میام روی 2 تای بعدی، 1 این میشه 2، داخل 2 زنجیره هم 2 تا، دوباره 2 تا زنجیره، 2 تا پایه، میام اینجا 1 و 2 و حالا روی سومین زنجیره پایه بلند، دوباره
سه تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. قسمت پشت کار هستیم، پس باید این 4 تا پای بلند رو حفظ بکنم. 2 تا که میاد توی 2 تا زنجیرم، 2 تا هم اینجا، پس 2 تا پایه رو باید جا بذارم. پس ما فهمیدیم که قسمت جلوی کار یه دونه پایه باید جا بذاریم، قسمت پشت کار باید 2 تا جا بذاریم. دوباره باید من این 4 تامو در پشت کار حفظ بکنم. 2 تا زنجیره و دوباره میام اینجا، 2 تا پایه بلند و حالا اینجا 2 تا. دوباره میام اینجا، پای بلند برجسته از پشت، میام اینجا 2 تا، اینجا 2 تا و این 2 تا بهش کاری ندارم. یک پایه بلند، 2، میام اینجا 2 تا، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه. میام اینجا، پای بلند برجستم رو میبافم، دوباره 2 تای آخر بافته میشه پایه بلند، 2 تاش اولش بافته نمیشه. میام اینجا 2 تا، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند و 2 تا پایه بلند بعدی که بشه 4 تا. میام اینجا دوباره روی سومی زنجیره پای بلند رو میبافم. به همین ترتیب اضافه میشه. دوباره من برمیگردم، یک بار دیگه میگم، 3 تا زنجیره کار رو برمیگردونم. این بار جلوی کار هستیم، باید بشه 5 تا. پس میام یه دونه پایه رها، ببینید الان 2 تا اینجا بافته میشه، 1 2 و 3. پس این اولی بافته نمیشه، میام اینجا 1 دومین پایه، میام اینجا سومین پایه، توی فضای 2 زنجیره 2 تا پایه بلند دیگه میبافم، 2 تا زنجیره میزنم، دوباره 2 تا پایه بلند، میام اینجا 1 پایه، بعدی 2 پایه، بعدی 3 پایه که میشه 5 تا. پس یه دونه در قسمت جلوی کار جا گذاشتیم. دوباره پایه بلند برجسته، این بار یه دونه رها، میام روی 3 تای بعد، 2 و 3. میام اینجا 1 و 2 تا زنجیره و 2 پایه. دوباره از اینجا هم 3 تا، 1 2 و 3. دوباره میام اینجا 1 پایه بلند برجسته، دوباره اینو ادامه میدم تا به 9 تا برسم. به 9 تا که رسیدم فقط قلابم رو عوض میکنم و دیگه اون 9 تا رو میبافم به اون ارتفاعی که میخوام تا زیر سینه باشه ادامه میدم. پس من بافت رو این رو ادامه میدم تا برسم به 9 تا پایه بلندم. خب ببینید عزیزان، من رسیدم به 9 تا پایه. ببینید الان بشمورم اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 2 تا زنجیره، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و اینجا پایه بلنده برجسته. قسمت پشت رو بافتم. حالا میخوام بیام قسمت جلوی کار. این بار میام از قلاب شماره
3.5 استفاده میکنم. پس میام اینجا به این شکل میگیرم، 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. دیگه فقط باید این 9 تا پایه رو ببافم. میام میگم اینجا 2 تا، 1 3 4 5 6 7 8 9. پس باید 2 تا هم قسمت جلوی کار جا بذارم. میام اینجا، قلابم عوض شد، 1 2 3 4 5 6 و 7. 2 تا هم که توی این فاصله 2 زنجیره میبافم، 2 تا زنجیره و دوباره 2 تا پایه بلند. میام اینجا 1، در واقع بعد 7 تا ببافم با اون 2 تا بشه 9 تا، 2 3 4 5 6 و 7. چه قسمت جلوی کار و چه قسمت پشت کار؟ ما همین 9 تا رو ادامه میدیم. میام اینجا پای بلند برجسته، خیلی راحت مثل من اگه نمیدونید چند تا باید جا بذارید میگید من اینجا که باید 2 تا داشته باشم، 3 4 5 6 7 8 و 9. 2 تا رو من باید جا بذارم، پس باید بیام از روی سومی. به همین ترتیب هر تعداد بافتی رو که باید میدونید مناسب هست انجام بدید. من هم انجام میدم و از اینها ما باید 3 تای دیگه ببافیم، در واقع بشه 4 تا، 2 تا برای قسمت جلو، 2 تا قسمت پشت. خب بچه ها ببینید من دوخت 2 طرف رو انجام دادم، اینطوری مارکر رو گذاشتم، حلقه آستینم رو اگر اینطوری صاف بگیرم تقریبا 18 سانت، بین 17 تا 18 سانت بافتم. یعنی این قسمت حلقه آستینش رو در نظر گرفتم از 2 طرف. ببینید مارکر رو شمردم از اینجا و بعد دوخت زدم. قسمت بالاشم به همین شکل دوخت زدم. منم در ایناشو کور هنوز نکردم که ببینید. قسمت جلوی کار چون میخوام بند بزنم به این شکل بند بخوره، یه مقداری این قسمت دوختش رو پایین تر گرفتم، قسمت پشتش رو بیشتر جمع کردم. شما میتونید یکم بالاتر هم دوست داشتید زیاد باز نباشه این قسمت بیشتر بگیرید، ولی من نه، دوست داشتم به این شکل باشه. حالا بریم برای ادامه بافتمون که بخوایم به این حالت 2 تا 2 بافت رو انجام بدیم. خب برای ادامه کار از قسمت جلو از این قسمت درز ببینید 2 تا سوراخ این شکلی داریم. میام اینجا و نخم رو وارد میکنم به این شکل و بعد گره میزنم. حالا میام 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند، روی این قسمت هم 1 پایه بلند. ببینید الان من اینجا 2 4 6 8 9 تا پایه دارم. 9 تا پایه، از این 9 تا پایه 3 تا از این قسمت رها میشه، 3 تا از این قسمت و 3 تای این وسط باید بافته بشه. و چون 3 تا من میام جا میذارم پس 3 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 میام اینجا 1 پایه بلند، 2 پایه بلند و 3 پایه بلند و دوباره 3 تا پایه جا میذارم. و اینکه از قلاب شماره 3.5 هم دارم استفاده میکنم برای ادامه کار. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم
و میام اینجا یک پایه کوتاه و دوباره 3 تا زنجیره. میام نگاه میکنم 3 تا پایه اینجا جا میذارم، 3 تا پایه اینجا، 3 تای وسط. 1 2 و 3. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه بلند، روی بعدی یک پایه بلند. ببینید حالا اگر اینجا ما 7 تا داشتیم، یعنی به جای 9 تا 7 تا بود، باز ما باید 3 تای وسط رو بگیریم، یعنی 2 تای این قسمت و 2 تای این قسمت بافته نمیشه، 3 تای وسط بافته میشه و چون 2 تا پایه جا میذاریم پس 2 تا زنجیره میزنیم. ولی من اینجا 9 تا داشتم، 3 تای وسط رو در نظر بگیرم، پس 3 تا و 3 تا 6 تا باید بره کنار. 3 تا پایه بلند دارم، پس 3 تا زنجیره میزنم. پس این حواستون باشه، مال من 9 تاییه، شاید مال شما 7 تایی باشه. 7 تایی 3 تایی وسط، 2 تا این قسمت 2 تا این قسمت 4 تا که میشه 7 تا. پس 2 تا این سمت 2 تا این سمت بافته نمیشه. دوباره میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 تا رها، میام 3 تای وسط، روی هر پایه من یک پایه میبافم به این شکل. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت وسط، میام اینجا و یک پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا 1 2 3 تا رها، میام اینجا یک پایه بلند، 2 پایه بلند و 3 پایه بلند و 3 تا پایه بلند دیگه اینجا جا میذارم. حالا 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه بلند، روی بعدی یک پایه بلند و به این ترتیب تا انتهای رنج به همین شکل ادامه میدم. خب به انتهای رنج رسیدم، میام 3 تا زنجیره آخر رو هم میزنم و میام به این قسمت سومین زنجیره بستم رو میزنم. میام همینجا 3 تا زنجیره میزنم و دوباره همون قسمت یک پایه بلند، یعنی افزایش. میرم روی پایه بعد باز به همین شکل 1 و 2. ببینید روی هر کدوم از این دو تایی ها ما باید افزایش داشته باشیم، 2 تا روی هر کدوم ببافیم. حالا میخوام برسم اینجا، میام 2 تا زنجیره و 3 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه اول یک پایه به صورت نیمه، پایه دوم هم به این شکل به صورت نیمه و بعد با هم یکیش میکنم. روی پایه آخر 2 تا میبافم، 1 و 2. میخوام برسم این قسمت 4 تا زنجیره میزنم، 2 3 و 4. میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره 4 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 3 پایه اول. در واقع اینجا میشه قرینه اولی رو 2 تا میبافم و 2 تای بعد رو پایه بلند به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. فقط 2 طرف این قسمت رو 4 تا زنجیره میزنم. حالا دوباره 3 تا زنجیره، میام دوباره میرسم تکرار به 2 تا پایم، 2 تا پایم تبدیل میشه به 4 تا پایه. رو پایه اول 2 تا، رو پایه دوم 2 تا. میام
دوباره 3 تا زنجیره. میرسم به گل بعدی. میام روی دوتای اول، پای بلند به صورت نیمه و بعد یکی و بعدی رو 2 تا میبافم. حالا اینجا رو 4 تا زنجیره. میام اینجا یک پایه کوتاه. دوباره 4 تا زنجیره. میرسم این قسمت، میام روی اولی 2 تا پایه، رو 2 تای بعد 2 تا پایه به صورت نیمه و بعد یکی میکنم به این حالت. حالا میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم. دوباره تکرار روی 2 تا پایه افزایش، 2 تا پایه تبدیل میشه به 4 تا پایه. دوباره 3 تا زنجیره، پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم به صورت نیمه یکی میکنم، رو پایه بعد 2 تا. 1 2 3 4 تا زنجیره. میام اینجا پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4. میام اینجا رو پایه اول 2 تا، رو 2 تای بعد به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره 1 2 3 تا زنجیره و میرسم به این قسمت و به این شکل تکرار میکنم. خب انتهای رنج رسیدم. میام 3 تا زنجیرم رو میزنم و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره روی همون پایه یک پایه بلند افزایش، روی 2 تا بعدی به صورت ساده یک پایه 2 پایه، دوباره پایه آخر 2 تا. به این شکل در واقع اول و آخر افزایش داریم و 2 تای وسط بافته میشه و تعداد پایه های ما به 6 تا میرسه. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم، دوباره همون کار تکرار میشه روی این 3 تا پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم به صورت نیمه و بعد یکی، پایه بعد 2 تا بافته میشه. میام دوباره 4 تا زنجیره، میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره، میام اینجا یک پایه، دوباره 2 پایه افزایش و 2 تای بعدی به صورت نیمه و یکی، دوباره 3 تا زنجیره، میرسم به این 4 تا، روی اولی 2 تا، روی 2 تای بعدی به صورت تک و روی بعدی 2 تا. سه تا زنجیره، دوباره میرسم این قسمت، روی اولی و دومی به صورت نیمه و روی سومی 2 تا، دوباره 4 تا زنجیره، پایه کوتاه 2
3 4 تا زنجیره. دوباره روی پایه اول 2 تا، دو تا پایه بعدی به صورت نیمه و یکی. دوباره 3 تا زنجیره و باز میرسم به همین قسمت و به همین شکل تکرار میکنم. این قسمت افزایش داریم، بیشتر داره میشه. به همین شکل ادامه میدم. خب به انتهای رج رسیدم. میام 3 تا زنجیرم رو میزنم و میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. در این رج بافتمون به این شکل میشه. 3 تا زنجیره میزنم، دوباره همینجا افزایش دارم. حالا میام روی دوتای بعدی یکی میکنم، 1 و 2 و بعد یکی میکنم. حالا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنم. دوباره میام روی این قسمت یکی میکنم، 2 تا پایه به صورت نیمه و بعد یکی. روی آخری 2 تا. ببینید به این شکل. 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت. میام اینجا روی اولی 1 پایه به صورت نیمه، بعدی 1 پایه به صورت نیمه، یکی میکنم. بعدی رو 2 تا میبافم. حالا این قسمت رو کاری ندارم. میام اینجا دوباره همون کار خودم رو تکرار میکنم. 2 تا پایه بلند توی 1 پایه و بعد به صورت نیمه و بعد یکی. ببینید دوباره میام 3 تا زنجیره میرسم به این قسمت. روی اولی 2 تا، 2 تای بعد رو به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا زنجیره میزنم. دوباره میام اینجا 1 پایه به صورت نیمه، پایه بعد به صورت نیمه و بعد یکی و بعدی رو 2 تا میبافم. ببینید دوباره 3 تا زنجیره، اولین پایه به صورت نیمه، دومین پایه به صورت نیمه یکی میکنم و بعدی رو 2 تا میبافم. حالا میام اینجا روی بعدی 2 تا، روی بعدی به صورت نیمه و یکی. دوباره 3 تا زنجیره و کار تکرار میشه. به همین ترتیب این رج بافته میشه. خب به انتهای رج رسیدم. میام 3 تا زنجیره میزنم و میام به سومین زنجیره بس میزنم. 3 تا زنجیره میزنم، همینجا دوباره 1 پایه بلند، در واقع 2 تا میبافم. دوباره میام اینجا رو پایه بعدی به صورت نیمه، پایه بعدی هم به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. از اینجا هم 1 2 3 4. روی پنجمی میام 1 پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. روی این 3 پایه هم دوباره میام پایه اول به صورت نیمه، پایه دوم به صورت نیمه و بعد یکی میکنم و روی پایه بعد 2 تا میبافم.
به این شکل. 3 زنجیره میزنم. دوباره میام اینجا روی 2 پایه اول، 2 پایه بلند به صورت نیمه و بعد یکی و بعد 1 پایه بلند، بعدی 2 پایه بلند به صورت تک و 2 تای آخر یکی میشه. به این شکل. دوباره 3 زنجیره میزنم. میرسم به این قسمت. رو پایه اول 2 تا، رو 2 تای بعد به صورت نیمه. حالا 4 زنجیره میزنم. میام 1 2 3 4 روی 5می پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 زنجیره میزنم. میام اینجا و 2 پایه به صورت نیمه و روی بعدی 2 تا افزایش. به این حالت. دوباره 3 زنجیره رو پایه اول به صورت نیمه، پایه بعدی به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. حالا میام رو پایه بعدی 1 دونه پایه بلند، روی بعدی 1 پایه بلند و روی 2 تای بعدی به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره 3 زنجیره میزنم و به این ترتیب ادامه میدم و کار من به این شکل میشه. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. 3 زنجیره میزنم. میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. 3 زنجیره و دوباره اینجا 1 پایه بلند، 2 تا در واقع. دوباره میام این قسمت 1 پایه، 2 پایه و یکی میکنم. این بار 3 زنجیره میزنم. میام اینجا 1 پایه کوتاه. دوباره 3 زنجیره میزنم. میام این قسمت 1 پایه، 2 پایه و بعد یکی و حالا روی آخری 2 تا میبافم. به این شکل. دوباره میام 3 زنجیره میزنم. 1 2 به صورت نیمه، دوباره 1 2 به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. دوباره 3 زنجیره میزنم. میام این قسمت روی اولی 2 تا میبافم. روی 2 تای بعدی به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. 1 2 3 زنجیره، دوباره 1 پایه کوتاه، دوباره 3 زنجیره. میرسم به اینجا. دوباره 2 تا پایه به صورت نیمه و بعد یکی و روی پایه آخر 2 تا. دوباره 3 زنجیره. میام این قسمت پایه اول و دوم نیمه و بعد یکی، دوباره پایه اول و دوم نیمه و بعد یکی. دوباره 3 زنجیره و ادامه کار. ببینید کار به این شکل شد. پس به این ترتیب ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. میام 3 زنجیره آخر رو میزنم و میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. دوباره برای رج بعد 3 زنجیره. میام روی پایه بعدی 1 پایه، پایه بعدی 1 پایه.
میشه 3 تا. 3 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه کوتاه، یک پایه کوتاه و 3 تا زنجیره. دوباره روی هر پایه من یک پایه میبافم. 3 تا زنجیره. دوباره پایه اول یک پایه، پایه بعدی یک پایه. در واقع روی پایه ها فقط پایه میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این قسمت، روی 3 تا پایه 3 تا پایه تک میزنم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه کوتاه، یک پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم و میام روی هر پایه یک پایه بلند میبافم. ببینید. دوباره 3 تا زنجیره، روی پایه اول یه دونه، روی بعدی هم یه دونه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم و کار تکرار میشه به این شکل. خب من به انتهای کار رسیدم. ببینید اینجا 2 تا پایم رو بافتم. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم و میام به سومین پایه بس میزنم. ببینید این در واقع دوباره میشه رج یکمون که ما اینجا 3 تا پایه داریم، پایه کوتاه داریم، 2 پایه داریم، دوباره 3 تا پایه کوتاه، 3 تا. در واقع این رج یکمونه. هر تعدادی که خواستید این برگامون شکل بگیره، این مدلمون، به همین صورت این 7 رج رو میبافیم. یعنی 2 تا 6 رو که ببافین دوباره رج 7 میشه این 3 پایه 2 پایه. هی به همین شکل تکرار میکنید و بعدش در انتها که تموم شد، یعنی دوباره رسیدید به این جایی که 3 تا و 2 تا دارید، من بهتون نشون میدم که باید چیکار کنید. پس من چون دوباره میخوام ادامه بدم، میرسم به این 3 پایه و 3 پایه. در واقع باید رج 2 رو شروع بکنم. پس میام اینجا چون میخوام یکی کنم 2 تا زنجیره میزنم، میرم روی بعدی هم یک پایه به صورت نیمه و یکی میکنم. میام اینجا 2 تا میبافم، روی آخری 2 تا. حالا میام 4 تا زنجیره میزنم، 3 و 4. میام رو پایه کوتاه، یه پایه کوتاه. دوباره میام 3 و 4 تا زنجیره میزنم. حالا این میشه قرینه این. میام اینجا 2 تا پایه بلند، روی 2 تای بعدی به صورت نیمه و بعد یکی. به این شکل. الان داره این جمع میشه و دوباره میخوایم اینجا رو باز کنیم. میام حالا 3 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 2 پایه، روی پایه اول 2 تا، روی پایه دوم 2 تا. پس اینجا روی 2 تا پایه افزایش، دوباره 2 3 تا زنجیره میرسم به این قسمت. 2 تای اول به صورت نیمه میخوام یکی کنم و روی پایه سوم 2 تا میبافم. حالا 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام روی این پایه کوتاه، یک پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام اینجا یه پایه، 2 پایه روی پایه اول، میام روی 2 تا پایه دیگه به صورت نیمه و بعد یکی میکنم. 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، دوباره میرسم اینجا 3 تا زنجیره.
میرسم این قسمت، دوباره افزایش روی پایه اول، 1 و 2 روی پایه بعدی، 1 و 2. دوباره دارم میرسم به این قسمت. ببینید به چه شکلی شد. دوباره میام همون کار رو تکرار میکنم و کار به این شکل در میاد و ادامه پیدا میکنه. پس به هر میزانی که خواستید ببافید که بعد اون برگ آخر حالت لوزی لوزی در انتهای کار بهتون میگم باید به چه شکلی باشه. پس این کار رو رج 1 تا 7 هی تکرار میشه. مثلا حتی میتونید بچه ها اینو هی ادامه بدید، به صورت پیراهنم درش بیارید. فوق‌العاده شیک. خب ببینید دوستان، من این بافت رو ادامه دادم. الان من 1 2 گل تکمیل کردم و این گل من الان تکمیل نشده است. یعنی شما حالا به هر ارتفاعی که خواستید، حتی میتونید به شکل پیراهن هم این رو ببافید و اگه خواستید گشادتر بشه میتونید تعداد زنجیره های اینجا رو بیشتر کنید در ادامه کار، ولی برای من نه، تازه گشادترم وای میسته. حالا برای بافت تکمیلی این گل هایی که کامل نشده، شما چون به هر تعداد گلی که بیایید پایین به این شکل دارید، یه گل تموم میشه، یه گل نصف است. ما روی این گل های نصفه باید کار انجام بدیم. پس من پیدا کنم این قسمت بافتم رو. خب الان ببینید به انتهای کار که برسید، در واقع باید همین داشته باشید به این شکل: 2 تا پایه، 3 زنجیره، 3 پایه، یا بالعکس 3 تا پایه، 3 زنجیره، 2 پایه. فرقی نمیکنه شما کدوم قسمت تموم کنید. ممکنه استارت کار اولیتتون این گل این قسمت بیفته، مهم نیست، از این ابتدا شروع میکنید. ممکنه مثل من این گل این قسمت بیفته. پس یا میتونید همینجا نختون رو کات بکنید، بیارید اتصال بدید به این قسمت، یا مثل من نخواین حالا کمتر نختون کات بشه، بیاین بس بزنید. میام روی هر کدوم به این شکل کمی نخش تار تار میشه، باید حواسم باشه. خب رسیدم به اینجا. حالا باید چیکار کنم؟ باید شروع کنم به کم کردن. پس میام 1 2 تا زنجیره، میرم روی بعدی، 1 پایه بلند و یکی میکنم. در واقع به جای 3 تا زنجیره زدن 2 تا زنجیره زدم که میخوام کم کنم. میرم روی بعدی، 2 تا پایه بلند میبافم به صورت وی. حالا میام 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 میام اینجا قرینه اون قسمت طرف مقابل، 1 2 رو دوتای بعدی به صورت نیمه. خب پس این گل ما باید تکمیل کنیم. این گل که خودش تکمیل شده هست به این شکل، این گلای تکمیل نشده حالت آویزون پیدا میکنه. ببینید اینجا الان یکی دیگه داریم. پس بیام حالا کار رو برمیگردونم، 2 تا زنجیره میزنم، میخوام باز کم کنم. کار رو برمیگردونم، میام اینجا دوباره 1 پایه بلند که کم میشه، میام این قسمت 2 تا میبافم، دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره، میام اینجا 1 پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره، میام این قسمت 2 تا پایه داخل 1 پایه افزایش
و تو دوتای بعدی به صورت نیمه پایه ها بافته میشه و یکی میکنم. ببینید به این شکل داره جمع میشه. دوباره میام 1 2 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، میام این قسمت 1 پایه بلند، روی بعدی 2 تا 1 و 2. حالا دیگه اینجا رو کاری ندارم، میام این قسمت روی اولی 2 تا، روی بعدی به صورت نیمه و 1. ببینید دوباره 2 تا زنجیره کارو برمیگردونم، میام روی بعدی به صورت نیمه، 2 تای بعد به صورت تکی و 2 تای بعد کم میشه. به این شکل. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، میام روی بعدی به صورت نیمه و روی بعدی هم باز به صورت نیمه. به این شکل. دوباره 2 تا زنجیره میزنم و روی این قسمت یکی میکنم و بعد نخم رو کات میکنم و به این شکل این شکل گرفت. بعد میرم سراغ این قسمت، نخم رو اینجا اتصال میدم و دوباره شروع میکنم به بافت. دوباره میام این قسمت، نخم رو اینجا اتصال میدم، کارم که تموم شد رج رفت و برگشت، دوباره نخ رو کات میکنم، دوباره میام این قسمت، به همین شکل دور تا دور به همین حالت میبافم. من حالا انتهای کار رو هم بعد از بافت بهتون نشون. خب ببینید من قسمت پایینش رو انجام دادم، کات کردم، رفتم روی بعدی، به همین صورت ادامه دادم. حالا میخوام این قسمت رو ببینید، الان اینجا رو دور تا دور من بافتم. توی هر خونه من 2 تا پایه کوتاه بافتم، یه رج کامل، و بعد اومدم پایه معکوس زدم. برای این قسمت حلقه آستین هم ببینید باز من همین کار رو انجام دادم. حالا برای این قسمت با هم دیگه انجام میدیم که بهتون نشون بدم به چه شکلی پایه کوتاه رو میبافیم و بعد پایه معکوس رو. پس این حلقه رو که اجرا بکنم، این هم به همین شکل بود که بافت رو انجام دادم و دور تا دور یقه رو. این قسمت هم برای قسمت جلو من اومدم از بند استفاده کردم، فقط زنجیره زدم و بعد حالا به دلخواه هر مرواریدی رو که مناسب به رنگ تاپتون میبینید میتونید استفاده بکنید. و اومدم این داخل به این شکل زبدری قرار دادم که بتونم به راحتی گره بزنم. تا جایی که دوست دارید این بسته بودن تاپتون باشه میتونید این کار رو ادامه بدید. خب ببینید همینجور که توضیح دادم میبینید دور تا دور یقه بندم این قسمت حلقه آستین به این شکل هستش. الان اینجا رو بهتون نشون میدم که به چه شکل. ببینید این الان حلقه آستینم هست. میام از این قسمت پایین با قلاب شماره 3 این کار رو انجام میام. از اینجا نخ رو وارد میکنم، همین نخ رو میگیرم به این شکل، یه تک زنجیره میزنم. حالا میام داخل هر کدوم 2 تا پایه
کوتاه میبافم. میرم داخل بعدی، به این شکل میگیرم و 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره میرم داخل بعدی، به این شکل میگیرم و 2 تا پایه کوتاه میبافم. دوباره داخل بعدی، 2 تا پایه کوتاه، بعدی 2 تا پایه کوتاه، بعدی 2 تا پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم. به این شکل دور تا دور پایه های کوتاه داخل هر کدوم از این خطوط 2 تا میبافم. خب ببینید من دور تا دور پایه های کوتاه رو زدم. تو هر خونه 2 تا. میام به اولین پایه به این شکل میگیرم، یک بس میزنم. حالا یه تک زنجیره میزنم. میخوام پایه کوتاه معکوس، به جای اینکه حالا این جهت برم خودم میگم معکوس، پس پایه کوتاه ها رو از این سمت، یعنی به سمت راست میبافم. میام اینجا به این شکل میگیرم و پایه کوتاه. میرم توی خونه بعدی میگیرم و پایه کوتاه. میرم داخل بعدی، یک پایه کوتاه. میرم دوباره داخل پایه بعدی، یک پایه کوتاه. و به این شکل این برجستگی ها زمانی که ما پایه کوتاه معکوس میبافیم بهمون میده. دوباره معکوس، دوباره پایه کوتاه معکوس. ببینید به چه شکلی شد. تا انتهای کار به همین شکل ادامه میدم و در انتها نخم رو کات میکنم و بافت من تموم میشه. به این شکل ادامه پیدا میکنه.